بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و العاقبة للمتقین و الصلاة و السلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایی که شما بزرگواران. به برنامه خودتون، برنامه شقایق، خوش اومدید. در این برنامه نگاهی داریم به مهارت‌های زندگی در سایه راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین که از دو شاخص مهم و برجسته پیرامون مسائل خانوادگی در نظام خانوادگی برخوردار است. این دو شاخص و این دو ویژگی اساسی در راهنمودهای نبوی پیرامون عملکرد درست در رابطه با خانواده در دو بعد اقدامات پیشگیرانه از بروز مشکلات خانوادگی و همچنین اقدامات درمانی و سازوکارهای عملی برای برون رفت از مشکلات و چالش‌هایی است که ممکنه در هر خونه و نظام خانوادگی شکل بگیره. مجموعه راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین درباره خانه و خانواده که در عمل خانواده‌ای سعادتمند و خانه‌ای خوشبخت رو به عنوان الگو معرفی کردند، حاوی همین دو بعد کلی است که خدمت شما عرض کردم. از یک سو راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به گونه‌ای است که اگر بهش عمل بکنیم در نظام خانوادگی کمتر دچار چالش میشیم، اما چون بشر هستیم و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هم بشر بودند، چه بسا نمونه‌هایی از این چالش‌ها حتی در خانه و خانواده خوشبخت که به عنوان الگوی مسلمان در نظام خانوادگی سرآمد هست و در رأس قرار داره، چالش‌هایی پیش میاد تا من و شما یاد بگیریم که در موارد بروز مشکلات خانوادگی چگونه عمل بکنیم که این مشکلات برطرف بشه. حتی در آیات قرآن کریم هم نمونه‌های مختلفی از احکام مربوط به چنین قضایا و مسائل رو می‌بینیم که هم از نقطه نظر ارزش و محتوای فقهی اون حائز اهمیت هست و هم از نقطه نظر اجتماعی و فردی و فقه و بینش و شناخت درست مسائل خانوادگی، هم از جهت احکام شرعی و هم از جهت مسائل مربوط با فقه خانواده. و بر همین اساس است که عمدتاً مسائل و احکام فقهی مرتبط با خانواده مجزا و جدای از مسائل مربوط به راهنمودهای دقیق و درست قرآنی و نبوی پیرامون درست زندگی کردن و رسیدن یا برخورداری از یک نظام خانوادگی خوشبخت نیست، بلکه ارتباطی مستقیم، تنگاتنگ، دقیق و ظریف داره که رعایت اون علاوه بر این که اطاعت و فرمانبرداری از الله متعال هست، این نتیجه و پیامد رو به طور قطع و چه بسا خیلی هم زود، عمدتاً بسیاری از نتایجش زود هنگام هست. گرچه این رو نمیگم که خیلی خیلی زود باید نتیجهش رو ببینیم، گاه مشکلاتی پیش میاد که این مشکلات ریشه میدوانه، رشد میکنه و ریشه اون بخش‌های مختلف زندگی ما رو در بر میگیره. اما عمدتاً راهنمودهای الهی، راهنمودهای قرآنی و نبوی در رابطه با مسائل خانوادگی و پیرامون حل مشکلات در نظام خانوادگی به گونه‌ای است که خیلی زود هنگام جواب میده. ولی عمدتاً گاهی اوقات هم باید این نکته رو در نظر بگیریم که در مواردی باید صبر کرد تا اون چالش ها و بلکه مشکلاتی که ریشه دوونده کم کم این مشکلات به صورت ریشه‌ای حل بشه و این تدریج میطلبه، این که اندک اندک و کم کم این اتفاق بیفته و به صورت تدریجی مشکلات گذشته برطرف بشه و خانواده در چارچوب راهنمودهای الهی، در چارچوب راهنمودهای نبوی به سوی سعادت و رستگاری گام برداره. و به همین خاطر هست که شناخت این داده‌های قرآنی، شناخت این راهنمودهای نبوی برای اینکه زندگی سعادتمندی داشته باشیم و برای اینکه در موارد و مواقع بروز مشکلات اونها رو به خوبی پشت سر بگذاریم بسیار حائز اهمیته. چون میدونیم که عمدتاً مسائل مختلف
با نگاه شناخت محوری که داریم، با نگاه شناخت محوری که از منظر دین به مسائل مختلف داریم و اینکه قضایا و مسائل مختلف رو باید در چارچوب شناخت اسباب و عوامل اون مورد توجه قرار داد که اگر جنبه مثبت داره اونها به کار گرفته بشه بعد از شناختی که حاصل میشه، و اگر مشکل هست، چالش هست، باز هم شناسایی بشه و بعد از شناسایی اسباب و علل و عوامل بروز این مشکلات سازوکارهای اون مورد مطالعه قرار بگیره و با شناخت درست از سازوکارهای رفع این مشکلات نسبت به رفع اون اقدام بشه. و بر همین اساس هست که عمدتاً مسائل مختلف با نگاه شناخت محور در اسلام مورد تفسیر قرار میگیره، مورد بررسی قرار میگیره، مورد مطالعه قرار میگیره تا کسب مهارت‌های زندگی باشه در اون جایی که نقشی مثبت در تشکیل و شکلگیری یک خانواده خوشبخت داره و اون جایی که با نقش مثبت خودش در رفع مشکلات به عنوان سازوکار و راهکارهای شرعی برای برون رفت از مشکلات معرفی شده و ما هر دو شکل و نمونه اون رو در سنت و سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین مشاهده میکنیم. ولی خب یه وقتی هست که گاه میشنویم خانم و آقایی که ظاهراً متدین هستند و به ارزش‌های دینی هم پایبندی دارند اما با همدیگه سازگاری ندارند به عنوان زن و شوهر و شریک زندگی یکدیگر. در این موارد هم میبینیم که الله متعال سازوکار ارائه داده. الطلاق مرتان فامساک بمعروف، که الله متعال میفرماید که طلاق دو مرحله است. فامساک بمعروف، یا به خوبی و با رعایت اخلاق، با خوش اخلاقی، با خوش رفتاری همسرتون رو نگه دارید، یا اینکه به خوبی از هم جدا بشید. او تسریح به احسان. هرچند که طلاق یک چالش بسیار بزرگ و بلکه چالش ساز و مشکل ساز و تنش‌زا هست در مسائل خانوادگی و آسیب‌های مختلف فردی و اجتماعی، حتی برای دو سوی پرونده‌های طلاق، یعنی خانم و آقا به دنبال داره و همچنین مضرات و زیانهای جدی بر فرزندان طلاق ایجاد میکنه، اما در شرایطی که واقعا ممکن نباشه باید این چالش ها رو به حداقل کشوند و به عنوان یک سازوکار نهایی، به عنوان ابزار رهایی از این شرایط مورد استفاده قرار داد که مورد استفاده قرار میگیره، اما بسیار بسیار تکان دهنده است و جزو مواردی است که به عنوان یک مباح شرعی در شرایط خاص کراهت و زشتی های خودش رو داره، چون چالش ها و مشکلات خاص خودش رو داره. ولی آنچه که در این بین حائز اهمیت اینه که زندگی مشترک با همسر باید مبتنی بر ارزش ها و در چارچوب هایی باشه که دو طرف احساس رضایت و خوشبختی بکنند. و بر همین اساس هست که الله متعال دستور میده، بیان میفرماد فامساکم بمعروف، به خوبی نگه دارید. همسر بیچاره رو بر این اساس که طلاق در دست آقاست معلق نگه ندارید، با رعایت و ادای حق و حقوقی که الله متعال بیان فرموده و در همین آیات قبل از این آیه بعد از اون آیه در شرایط طلاق در سوره مبارکه بقره دستورالعمل‌های مشخصی، مقررات مشخصی بیان میکنه که اینها باید رعایت بشه. و علی المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف. به عنوان مثال یکی از موارد این هست که باید مسکن و خوراک خانم رو به درستی با حفظ عزت و احترام او در حد توان خودش فراهم بکنه و این حقی است از سوی الله متعال بر عهده مرد که نسبت به همسر و شریک زندگی خودش داره. حتی اگر در شرایط طلاق قرار بگیرن، باز هم در این آیات به مسائلی در این باره
تصریح میشه و این توجه اسلام رو میرسونه به این که به خانواده و نظام خانوادگی در شرایط مختلف اهمیت داده. حتی در شرایط طلاق مرد وظایفی داره که باید اون وظایف رو به انجام برسونه و بر همین اساس هست که حق و حقوقی که زن و شوهر نسبت به یکدیگر دارند، چه در شرایطی که در یک خانواده نرمال و به صورتی طبیعی دارن زندگی میکنند و احساس رضایتمندی دارند و چه در شرایطی که با چالش و حتی فروپاشی نظام خانوادگی و جدایی از یکدیگر از طریق طلاق مواجه میشن، بازم حق و حقوق و وظایف اونها نسبت به یکدیگر در بسیاری از موارد، اما در نقش‌ها و اشکالی دیگر حائز اهمیته. حتی زن و مردی که از یکدیگر جدا میشن نباید اون خوشی‌ها و لحظات خوب و آکنده از احترام و محبت و عشق ورزی که نسبت به یکدیگر رو داشتند از یاد ببرند. ولا تنسوا الفضل بینکم. اون خوبی‌هایی رو که در بین شما بود اون رو فراموش نکنید. درسته که طلاق الان به سبب مشکلاتی که با یکدیگر داشتید مانعی شده، مانعی شرعی شده بر این که شما دیگر نمیتونید بر یکدیگر حلال باشید و اون روابط زناشویی رو که به عنوان زن و شوهر با یکدیگر داشتید ادامه بدید. اما این دلیل بر این نمیشه که با یکدیگر دشمنی بکنید. من متاسفم که باید این رو بگم که گاه خانم‌ها و آقایونی که به عنوان زن و شوهر سالیان سال با هم زندگی کردند و بعد از هم جدا شدند در یک رویکرد بسیار زشت، خانم از آقا بد میگه و آقا از خانم بد میگه، حتی پناه بر الله به یکدیگر تهمت‌های سخت و سنگینی میزنند که گناه کبیره است و فردای قیامت باید در پیشگاه الهی جوابگو باشند، ضمن این که باید پاسخگو باشند نسبت به بازی کردن با آبروی کسی که زمانی طولانی و سالیان سال به عنوان شریک زندگی و همسر اونها با اونها زیر یک سقف زندگی کرده. بسیار زشت هست که انسان بی توجه به ارزش‌های اخلاقی، بی توجه به هشدارهای الهی، بی توجه به راهنمودهای قرآنی، بی توجه به راهنمودهای نبوی، بی توجه به آنچه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم راهنمایی فرمودند، اون فضایل، خوبی‌ها و خوشی‌هایی رو که در دورانی از زندگی خودش با شریک گذشته زندگی خودش داشت از یاد ببره و با اتهام زنی و تهمت زدن به او بخواد عقده‌های نفسی و روانی خودش رو بیرون بریزه. این حرام هست. لذا از الله بترسیم و از یاد نبریم پروردگاری دستور میده که ولا تنسوا الفضل بینکم، که اون خوبی‌ها و خوشی‌هایی رو که بین یکدیگر داشتید از یاد نبرید، که دستورالعمل‌های مشخصی برای ما بیان فرموده، مقررات مشخصی بیان فرموده که باید رعایتش بکنیم و از این حد و حدود و مقررات الهی تعدی نکنیم. و به همین خاطر هست که در همین سوره مبارکه بقره که حاوی آیاتی روشن و روشنگر درباره نظام خانوادگی و حتی مسائل پیرامون طلاق هست، این پیام وجود داره که تلک حدود الله فلا تقربوها، تلک حدود الله فلا تعتدوها. در قرآن کریم این آیات مورد تاکید قرار میگیره که از حد و حدود الهی تعدی و تجاوز نکنید، بهش نزدیک نشید. اینها مناطق غرق شده پروردگاری است که ملیک هست، مالک هست، مالک الملک هست، فرمانروا و پادشاه راستین هست. کی از من و شما جرأت میکنه که در محدوده غرق شده و محافظت شده‌ای که از سوی حاکم و فرمانروا و حکومت و دولت تعیین شده نزدیک بشه؟ پیامدهایی داره، مجازاتهایی داره، پیگردهایی داره. حال پروردگار، پادشاه راستین، مالک الملک، الله ذوالجلال و الاکرام دستور داده که اینها حد و حدود الهی است. از جمله حد و حدود الهی
فراموش نکردن فضایل، خوبی‌ها و خوشی‌هایی است که زن و شوهری که از یکدیگر جدا شده اند در دوران زندگی زناشویی خودشون داشتند. از جمله دستورات الهی اینه که بعد از طلاق و جدایی از یکدیگر ولا تنسوا الفضل بینکم، اون خوبی‌ها و خوشی‌ها رو از یاد نبرند. کدوم انسان خوش اخلاق و خوش رفتار و اخلاق باور ملتزم و پایبند به ارزش‌های اخلاقی، به ارزش‌ها و راهنمودهای نبوی به خودش اجازه میده که بعد از اینکه از همسر خودش جدا شد بهش تهمت بزنه، پیش این و اون بدش رو بگه؟ آیا این از انسانیت و اخلاق انسانی است؟ هرگز. بلکه هشدار الهی است، راهنمود الهی است، دستور الهی است که ولا تنسوا الفضل بینکم، اون خوبی ها و خوشی ها رو از یاد نبرید. قانونی کاملتر از این، دستورالعمل و مقرراتی کاملتر از این در کجای دنیا سراغ دارید؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با اون اخلاق خوب و پسندیده خودشون سالهای سال بعد از وفات همسر گرامیشون ام المؤمنین بانو خدیجه رضی الله تعالی عنها و ارضاها از خوبی کردن و احسان به دوستان خدیجه هم کوتاهی نمی کنند. و این راهنمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست که سالیان سال از وفات و رحلت بانو خدیجه ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها سپری شده، اما چه بسا پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از او و خوبی های او یاد می کنند و احسان و خوبی و نیکوکاری خودشون از دوستان ام المؤمنین خدیجه رضی الله تعالی عنها رو دریغ نمی کنند. سالهای سال از وفات ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها گذشته، اما نکته اینجاست که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با اخلاق سترگ، بزرگ و عالی خودشون معنای واقعی خوش اخلاقی در نظام خانوادگی و التزام و پایبندی به محبت‌هایی که باید بین زن و شوهر حتی پس از جدایی باید رعایت بشه، در شرایطی که حالا این جدایی با طلاق باشه یا با مرگ و میر هر یک از طرفین باشه، این وفاداری باید رعایت بشه. این وفاداری و این خوش اخلاقی رو به منصه ظهور میرسونند و نشون میدن و به ما یاد میدن که هرگز خوبی هایی رو که در بین ما بوده از یاد نبریم. قربون رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بشم که اینگونه بزرگ بود و اینگونه با بزرگواری خودش راههای بزرگ بودن و بزرگوار بودن و درست زندگی کردن رو به ما نشون داد. ممنونم که تا پایان برنامه با ما همراه بودید. امیدوارم آنچه که تقدیم حضور شما شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه. الله نگهدارتون.